اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. درود بر محمد و آل محمد. سلام و عرض ادب دارم خدمت شما سروران عزیز. امروز یک تحقیق جالب در خدمت شما عرض می کنم. عنوان این تحقیق اینه که چرا هیچگاه مسابقه خرسواری برگزار نمیشه. این تحقیق بین اسب سواری و خرسواری است و نتیجه این تحقیق خیلی مهم است و دور حاضر و این ایام امروزه در مدیریت نتیجه این تحقیق خیلی کارآمد است. توجه کنید. پس از انجام تحقیقات میدانی و عملی بسیار جانورشناسان مشخص شد که اسبها در میدان مسابقه فقط در خط راست و مستقیم حرکت کرده. این خصوصیت اول اسب که فقط در خط راست و مستقیم حرکت کرده و نه تنها مانع جلو رفتن و تاختن سایر اسبها به جلو نمی شوند، بلکه هرگاه سوارکار خودشان یا سایر اسبها به زمین بیفتند تا حد امکان که بتوانند آن سوارکار سقوط کرده را لگد نمی کنند. اما این سه تا صفت اسب. اولین صفت حرکت در راه مستقیم. صفت دوم اسب اینه که مانع نیست برای رقیبها و برای برای اسبهای دیگر راه در راه این مانع نمی شود. و سوم که اگر سوار خودش بیفتد یا سوار اسب دیگر بیفتد هرگز لگد نمی کنند. ولی در مقابل اسب خرسواری چرا مسابقه خرسواری برگزار نمی شود؟ وجه اینه که خر این از سه صفات عاری است. اون این سه صفات نداره. خرها وقتی در خط مسابقه قرار می گیرند پس از استارت اصلا توجهی به جلو و ادامه مسیر مسابقه به صورت مستقیم نداشته. دوم و فقط به خر رقیب که در جناح چپ و راست قرار داره پرداخته و تمام تمرکزش ممانعت از کار دیگران است. یعنی تنها هدفشان این است که مانع رسیدن خر دیگر به خط پایان شوند، حتی به این قیمت که خودشان به خط پایان نرسند. امروز از این موضوع در علم مدیریت بسیار استفاده می شود و بدین معناست که افراد ناتوان که می دانند خود به خط پایان نمی رسند با سنگ اندازی و ایجاد مشکلات و چوب لای چرخ دیگران گذاشتند به بهانه های مختلف مانع رسیدن دیگران به اهدافشان می شوند و در اصطلاح می گویند فلانی مسابقه خرسواری راه انداخته. لحاظا اسب سوار باش نه خرسوار. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.